درود بر شما. تو این ویدیو قصد داریم به بررسی یکی از مهمترین دوره‌های تاریخ معاصر ایران بپردازیم. دوره‌ای که تلاش‌های گسترده‌ای شد برای تغییر نظام حکومتی کشور به جمهوری، که البته با واکنش‌های شدید مردم و بازاریان مواجه شد. لایکو بکوبید تا بریم ببینیم داستان چیه. بعد از حکومت مشروطه در ایران و تو زمانی که رضاخان نخست وزیر بود، صحبت‌هایی در رابطه با تشکیل حکومت جمهوری به طور جدی شروع شد. قدرت شاهان قاجار بعد از مشروطه به شدت کم شده بود و این اوضاع امکان گسترش جریان‌های سیاسی جدید رو فراهم می‌کرد. اما کار به یه جایی رسید که احمدشاه قاجار دیگه نه تنها نمیتونست ایده و نظرات جدید سیاسی رو سرکوب کنه، بلکه اگه تلاش میکرد برای سرکوب امکان داشت به عواقب جبران ناپذیر مثل سرنوشت پدرش محمد علی شاه دچار بشه. تو این دوران هم بود که تشکیلات قدرتمند رضاخان به تدریج داشت جمهوری خواهی رو ترویج میکرد. اکثر منابع تاریخی میگن که رضاخان حمایت قابل توجهی از ایده جمهوریت میکرد. حتی ملک الشعرای بهار و یحیی دولت‌آبادی از حمایت‌های مالی اون برای پیشبرد این ایده صحبت کردند. عوامل رضاخان مثل تیمورتاش و داور در خارج از مجلس و تدین در داخل مجلس از فعالان و مبلغان جمهوری بودند. اینجا سوالی که پیش میاد اینه که چرا و از کی رضاخان تصمیم به این کار گرفت؟ این اندیشه وقتی به ذهن سردار سپه خطور کرد که احمدشاه ایران رو به قصد اروپا ترک کرد. رضاخان هم که احمدشاه رو بدرقه می‌کرد، با دیدن حالت احمدشاه که بیشتر شبیه یه فراری بود، به این فکر افتاد که باید جمهوریت رو بنا کنه تا از خلأ قدرت پیش رو استفاده کرده باشه. علاوه بر این، برقراری نظام جمهوری در ترکیه بعد از سقوط عثمانی این چراغ رو تو ذهن رضاخان و همراهانش روشن میکرد که خوبه ایران هم یک کشور جمهوری بشه. اما اینکه رضاخان و اطرافیانش متمایل به جمهوریت بودن فقط یک بخش کوچیک از کار بود. برقراری رژیم جمهوری عملاً باید از راه قانونی و توسط مجلس صورت میگرفت. تو اون بحره که رضاخان به ریاست وزرایی رسید، انتخابات مجلس پنجم در حال اجرا بود و هنوز به پایان نرسیده بود. بنابراین رضاخان تو اولین اقدام خودش به عنوان رئیس الوزراء 2 تلگراف به تمام نقاطی که انتخابات هنوز به پایان نرسیده بود توشون ارسال کرد و از اونا خواست تا کار انتخابات رو سریع جمع کنن. حتی برای پیشرفت در این امر مأموران ویژه‌ای رو به حوزه انتخابی اعزام کرد. بدین ترتیب به زور رضاخان انتخابات مجلس تموم شد و سرانجام مجلس پنجم در روز 22 بهمن سال 1302 توسط محمد حسن میرزا ولیعهد قاجار آغاز به کار کرد. مجلس بنا به رسم معمول بعد از افتتاح به مدت 1 هفته تعطیل شد و بعد از پایان تعطیلات از اول اسفند کار خودش رو با بحث بر سر تصویب اعتبارنامه شروع کرد. تا اون زمان در هیچ دوره واسه تصویب اعتبارنامه به این اندازه بحث و درگیری پیش نیومده بود. این مسئله به خاطر ترکیب حزبی مجلس بود که اینم به قضیه جمهوریت مرتبط میشد. بنابر نوشته یحیی دولت‌آبادی، احزاب مجلس پنجم عبارت بودند از هیئت منفردین که از آزادیخواهان معروف تشکیل شده بودند. دوم، هیئت روحانیون که هیئت علمی هم بهش میگفتن به ریاست سید حسن مدرس. سوم، سوسیالیست ها که در اقلیت بودند. چهارم هم هیئت اکثریت یا تجددی ها که سید محمد تدین رهبر اونا بود. این تقسیم بندی نشون میده که مجلس پنجم از گروه های مختلف تشکیل شده بود که هر کدوم نظرات و عقاید متفاوتی داشتن. به طور کلی بخوایم مرتبط با بحثمون حساب کنیم، تو مجلس پنجم 2 گروه اصلی وجود داشتن: اکثریتی که حمایت میکردن از ایده جمهوریت و اقلیتی که مخالف این ایده بودن. اعضای اکثریت از حزب تجدد با رهبری سید محمد تدین و از سوسیالیست با رهبری سلیمان میرزا تشکیل شده بودند که 55 صندلی از مجموع 75 صندلی مجلس رو در دست داشتند. بعضی نویسندگان مثل ملک الشعرای بهار معتقد بودند که اکثریت جمهوری خواهان در مجلس نتیجه فعالیت رضاخان در استانها بود، اونم توسط امیران ارتشش.
این وضعیت تنش رو بین اعضای مجلس زیاد کرد، به خصوص وقتی که جمهوری خواهان با مخالفت‌های سرسخت مدرس روبرو شد. اینجا دیگه کاسه صبر جمهوری خواهان لبریز شد تا اینکه تو یکی از جلسات مجلس نماینده‌ای از جمهوری خواهان به نام دکتر احیاءالسلطنه بهرامی با سیلی زد تو صورت مدرس. این حمله نتیجه بدی برای جمهوری خواهان در سطح شهر تهران در بر داشت. تو مجلس هم این حادثه باعث شد که شکاف بزرگی بین جناح جمهوری خواه ایجاد بشه. ملک الشعرای بهار در این زمینه میگه افرادی که به صورت رسمی و اداری عضو حزب تجدد شده بودند ولی در واقع به قوانین و مقررات حزبی تعلق نداشتن، بهانه خوبی پیدا کردند تا از محدودیت‌ها و ارتباط با حزب که شاید هیچ نقش عمیقی تو نداشتن و اصلا مخالف جمهوری بودن آزاد شدند و نتیجه این شد که بعد از کتک خوردن مدرس چهره مجلس تغییر کرد. بعد از اتفاقاتی که افتاد، حزب تجدد همچنان بر تغییر نظام سلطنتی اصرار میکرد. تو روز 30 اسفند یه طرح 3 ماده‌ای به مجلس شورای ملی ارائه کرد که بدین شرح بود. ماده اول تبدیل نظام مشروطیت به جمهوری. ماده دوم اختیار دادن به نمایندگان دوره 5 مجلس برای بررسی قانون اساسی و تصمیم گیری درباره مسائل مملکت و نظام. ماده سوم هم میگفت بعد از تایید نتایج آرای عمومی توسط مجلس شورای ملی نظام جمهوری به کل کشور اعلام شه. این طرح به کمیسیونی از 12 نفر واگذار شد که بررسی کنند. بعد از بررسی و تصویب در کمیسیون به مجلس ارجاع داده شد و تصمیم نهایی با رأی نمایندگان تعیین میشد. قبل از سیلی خوردن مدرس مخالفت‌های آشکاری علیه جمهوریت وجود نداشت. یه سری روحانیون به دلایل مذهبی علیه جمهوریت بودن، چون میگفتن جمهوری ممکنه با بیدینی همراه باشه. البته دیده بودن روندی رو که تو ترکیه پیش اومده بود و عملا رژیم جمهوری با اظهار ضد دینی برقرار شده بود. یه سری دیگه هم بازاریان بودن که چیزی که باعث مخالفتشون شده بود درخواست طرفداران جمهوری به ویژه رئیس نظمیه بود که از بازاریان خواسته بود تا در حمایت از جمهوری بازار رو تعطیل کنن. این تو شرایطی بود که نزدیک به عید نوروز بودن و بازاریان تو اوج رونق کاسبیشون و نمیخواستن کسبشون رو تعطیل کنن. در روز 28 و 29 اسفند 3 نفر از طرفداران رضاخان مأمور شدن تا با ولیعهد مذاکره کنن و اونو متقاعد کنن که از مقام خودش استعفا بده. داشتن زمینه چینی میکردن. بهش گفتن در صورت استعفا حقوق ماهیانش تأمین میشه و یکی از قصرهای سلطنتی اطراف تهران با گارد ویژه در اختیارش گذاشته میشه. اما اگه قبول نکنه دولت مسئولیتی در قبال امنیت اون نخواهد داشت. بعد از ظهر روز 2 فروردین، زمانی که مجلس قرار بود تصمیم نهایی درباره لایحه جمهوری رو بگیره، گروه‌های مختلفی از مردم محلات تهران به رهبری روحانیون، ائمه جماعت و رؤسای محلات به سمت مجلس حرکت کردند تا با تصویب این لایحه مخالفت کنند. مخالفان نه تنها علیه جمهوریت بلکه علیه رضاخان هم شعار میدادند. به دلیل ازدحام و احتمال درگیری بیشتر، تدین با تلفن از رضاخان درخواست کمک کرد. رضاخان هم به همراه تعدادی از مأموران نظمیه وارد صحن مجلس شد و دستور ضرب و شتم و متفرق کردن مردم رو داد. بر اثر درگیری بین نیروهای نظمیه و مردم گفته شده عده‌ای از مردم کشته و عده‌ای زخمی و دستگیر شدند. رضاخان بعد از متفرق کردن معترضان وارد ساختمان مجلس شد، اما رئیس مجلس به شدت نسبت به این اقدامات اون اعتراض کرد و حتی اونو تهدید کرد به استیزا. ملک الشعرای بهار تعداد کشته های این اعتراض رو 40 نفر برآورد کرده. ایرج اسکندری که تو این روز خودش در بین جمعیت معترضین حضور داشته میگه به چشم خودم شاهد کشته شدن کسی نبودم، ولی بعداً شنیدم که عده‌ای کشته و جماعت بسیاری زخمی شدن. بعد از این واقعه موقعیت رضاخان به شدت متزلزل شد. رضاخان به قم مسافرت کرد و تو اونجام ضمن ملاقات با آیت الله اصفهانی، آیت الله ناینی و آیت الله حائری به درخواست اونا مبنی بر توقف جمهوری خواهی پاسخ مثبت داد. بعد رضاخان در روز 13 فروردین بیانیه‌ای رسمی در انصراف از جمهوری خواهی
در روزنامه منتشر کرد. بدین ترتیب گرچه تا مدتی کوتاه گروهی از طرفداران جمهوریت به تبلیغ اون می‌پرداختند، اما پرونده جمهوری‌خواهی عملاً بسته شده بود. خیلی ممنون که تا پایان این ویدیو همراه ما بودین. امیدوارم این بررسی تاریخی برای شما مفید و جالب بوده باشه. نظرات و سوالات خودتون رو در بخش کامنت ها با ما در میون بذارید و فراموش نکنید که برای دیدن ویدیوهای بیشتر باید سابسکرایب کنید. تا ویدیوهای بعدی، بدرود.